سعی کنیدم باد بزنید شعله مستقیم بهش نخوره، لبسوزشون بکنه. منم براشون وقت گذاشتم. جزو کبابا خدمت شما رفقا، امروز میخوام بهتون یه شیشلی خوشمزه آموزش بدم با طعمی متفاوت و رستورانی. چون این غذای گرونیه، لطفاً براش وقت بذارید و قشنگ درستش کنید. و حتی اگه شما که رستوران دار هستید این رسیپی رو دنبال بکنید، میتونید که هم نیازهای خارجی ها رو برآورده بکنید و هم ایرانی ها رو، و یه مرینید خوب دارید. بریم سراغ مواد اولیه. گوشت مخصوص شیشلیک رو داریم اینجا. من تکبند گرفتم، یعنی یه دونه استخون داره. وزنش هم 1 کیلوه و برای هر نفر تقریبا 6 تا دونه انتخاب کردم برای هر پرسش. بیایم سراغ مواد اولیه. پاپریکا داریم، اسموک پاپریکا پادر داریم. آویشن داریم، من آویشن ساییده نشده استفاده کردم. عرضم به خدمتتون تخم گیشنیز، زعفران، فلفل قرمز، خامه ترش، خمیر سیر، اگه نداشتید سیر تازه رنده بکنید، 2 تا حبه برای 1 کیلو کافیه. فلفل سیاه، روغن مایع، میتونید در روغن زیتون هم استفاده بکنید. برای 1 کیلو نیاز به یه دونه لیمو داریم، ترشش نکنید که کارمون خراب میشه. نیاز به خردل داریم، اینم به اندازه نوک قاشق، و همینطور نمک. برای 1 کیلوگرم 4 تا دونه پیاز هم میخوایم. اینم رسیپی من قبل نوشتم و آماده کردم. زعفرونم که داریم، اما من تو 2 تا سبک میخوام درست کنم، با زعفرون و بدون زعفرون. میایم سراغ چاقوهای یاکوزای خودمون. بریم برای خورد کردن پیاز. رو هوا گرفتم. یه تکنیک رو بهتون بگم، همیشه اگه میخواید که پیازتون خوب طعمش پس بده، خیلی نازک، یعنی تا جایی که میتونید نازکش کنید. میبینید اندازه نازک شدن و خیلی نرم و لطیفه. ببینید چقدر نازکش کردم. حالا همه پیازا رو خورد میکنم و برمیگردم. بهترین گوشت رو میخوام بهتون نشون بدم، بهترین چربی برای کباب کوبیده چیه. حالا میریم برای سراغ پاک کردن اینا رو به هیچ عنوان دور نریزید، چون چربیش بهترین چربی برای کباب کوبیده است. خب این جلو رو من بازش کنم. میایم برای اینجا رو نگاه کنید، میبینید یه تیکه گوشت داره اینجا. از همینجا شروع میکنیم بریدن، 1 2 و همینطور گوشت بغل رو پاک میکنیم. اینا رو دور نمیریزیم، اینا رو میتونید فریز بکنید، کاری که من میکنم. این بهترین چربی برای کباب کوبیده است. اینو به این شکل جدا میکنیم. اینجا یه سری آلومینیوم از قبل من گذاشتم، برش دادم که دور اینا بپیچم، چون اگه این چربی رو بذارید بمونه، موقع خوردن از کجا باید بگیرید به دندون بکشید، و اینکه چربیش هم خیلی زیاده، ممکنه اصلا به طعم گوشتمون آسیب برسونه و غالب بشه به همه چی. خب اینم از همینجا کاتش میکنم و ببینید به راحتی چاقو اگه تیز باشه، ببینید گوشت از استخون جدا میکنه. این از این. من همه رو قبلا این کارو کردم و به این شکلم آلومینیوم رو میپیچم دورش در انتهای کار و نوکش رو اینجوری میکنم. زمانی که پخته میشه تموم میشه، آلومینیوم استخون رو میگیری و میریم تو کارش برای خوردن. خب خانم هم میخنده. خب اینا هم یه داری آموزشات که باید داده بشه. خب این تا این مرحله اینو بذارم کنار، دیگه فیلمو کات نمی کنم. بریم سراغ موادی که لازم داریم. مواد خشک. بریم سراغ مواد خشک. فلفل قرمز 100% باید بهش بزنید. برای 1 کیلو یه نوک قاشق کفایت میکنه، انقدر. و میگن جوادی اندازه ها رو نمیگه، بزنید از سر انگشت خودتون روی غذا باشه. خب به اندازه یه قاشق، این قاشق هم غذاخوری، به اندازه یه قاشق چایخوری تخم گیشنیز، سبزی آویشن، به اندازه یه قاشق چایخوری هم سرخالی آویشن اضافه میکنیم، و همینطور میام سراغ فلفل سیاه. اینم به اندازه یه قاشق چایخوری فلفل سیاه، و پاپریکا به همین شکل به اندازه نصف قاشق چایخوری پاپریکا، و نمک خیلی زیاد. نمک یه قاشق غذاخوری بهش نمک بزنید، چون این نمک هم داخل سسمون میره و هم داخل پیازا میره. به خاطر همین
نمکش باید زیاد باشه و حالا یادم رفت بساومش. میریم برای ساویدنش. اما نمیخوام خورد خورد بشه، پودر پودر بشه، فقط میخوام تخم گیشنیز و فلفلا له بشه. من این مرینید رو تو مغازه هم میزدم و اینجا تو استرالیا خیلی طالب داشت. برای راه اندازی رستوران که میرفتم آموزش میدادم و اینو میزدن و خیلی هم همیشه پرطرفدار بود. خب حالا میایم سراغ سیر. اگه تو خونه سیر تازه داری 2 تا حبه کفایت میکنه. اینم به اندازه یه قاشق چای خوری هم سیر بهش اضافه میکنم. روغن مایه و سعی میکنم که همش بدم. تا این مرحله کارمون خیلی خوب پیش رفته و عالی. حالا کاری که میکنم آب لیمو رو بهش اضافه میکنم. پیازمون اینجاست. میام سراغ پیاز. تمام این مواد رو با پیاز مخلوط میکنم. حالا کاری که خیلی مهمه و اکثر ما براش وقت نمیذاریم اینه که این پیاز رو ماساژ نمیدیم. من یه مقداری هم داخل این پیاز بریزم و حیفه ظرفم رو تمیزش کنم. حالا کاری که میکنید اگه میخواید واقعا خوب مرینیت بشه باید این کارو بکنید. البته اینم یه مقدار کوچیک بهش خردل اضافه کردم و میریم تو کار ماساژ دادن. اونقدر باید اینو ماساژ بدید تمام پیازا له بشه، مثل خمیر بشه. خب من همون اولم گفتم اگه نازک نازک خورد بکنید یعنی پیاز آماده میشه. این پیاز اگه مثلا قراره 2 روز بمونه مرینیت بشه، وقتی که اینجوری لهش میکنید تو 2 ساعت همون کارو میکنه، چون تمام اسید پیاز داره توش خارج میشه. حالا اینو ماساژش میدم و برمیگردم. خب حالا تو این مرحله پیازامون قشنگ آب انداخته آماده است. اصلا این پیاز خودش اونقدر خوشمزه است آدم دوست داره خالی بخورتش. میایم اینجا و اینا رو به این شکل من زعفرونمون رو زیاد غلیظش نکردم. که بتونم راحت استفاده بکنم. خب یکیشو بدون زعفرون گذاشتم و بدون خامه ترش، اینو با زعفرون و خامه ترش. خب این از این و میام سراغ خامه ترش. اینم خامه ترش سفته. حالا کاری که میکنم یه قاشق بهش اضافه میکنم، اما برای هر کیلو تقریبا 2 تا قاشق باید بزنید. حالا نکته‌ای که مهمه و حتما باید رعایت بشه اون ماساژ دادن است. ماساژ رو ببینید به این شکل کاملا باید اینا رو ماساژ بدید و تو یک ظرف دربسته بمونه. اگر رستوران دارید هیچ وقت این همه وقت میذارید، زحمت میکشید، هیچ وقت بار تازه رو بر ندارید درجا بزنید و جلوی مشتری بذارید. این کم کم باید 1.5 روز بمونه تا اون شیشلیگی که میخوایم بشه. اما اگرم برای خونه میخواید استفاده بکنید تقریبا 6 ساعت بذارید بمونه کفایت میکنه. اما من میخوام اینو بذارم 1 روز بمونه و برای روز بعد کبابش بکنم. خب حالا کاری که میکنیم حتما باید درشو ببندیم، روش هوا نکشه و آبم نندازه. میبینید این آب نمیندازه به این شکل. همه چیزشو من رعایت کردم. خامم هم خامه سفت گرفتم و آمادهش کردم. اینو میذارم کنار، به مدت 1 روز میمونه و برمیگردم. آماده شد. آلومینیوما رو پیچیدم دورش و مطمئن شدم که همه چی رو بره. حالا میایم یه خطای کوچیک، خیلی کوچیک، بعد چاقوتون تیز باشه. چاقو کند داشته باشید نمیشه. چاقو تیز داشته باشید، فقط همین نمیخوایم به سیخ برسه. یه خطای باریک روش میندازیم به این شکل. میبینید؟ خب حالا این یکی رو من میندازم. مرحله آخر بازم میایم یه ذره فلفل سیاه رو تاپشون به این شکل اضافه میکنیم. این هم فوت آخر کوزه‌گریشه. یه مقداری نمک، سایز نمک پاشو درشتش کردم تا نمک درشت روش بپاشه. این خطا خیلی موثر واقع میشه برای کارمون، باعث میشه که زودتر بپزه، آب داخلش رو حفظ بکنه. چون اگه بخواید طولانی مدت نگرش دارید، ما یه تیکه چوب خشک داریم به عنوان کباب. این از این.
دیگه میرم پای گاز. بیرون هوا خیلی تاریکه، اگه شد فیلم میگیرم، حالا پروژکتورمو میبرم، اگه شد فیلم میگیرم، اگرم نشد که دیگه سعی میکنم که بشه. بعد باهاتون خداحافظی میکنم. دمتون گرم، خدایا رو نگهدار. این شیشلیگا داره آماده میشه و خیلی با حوصله داریم میپزیمشون. سعی کنیدم باد بزنید، شعله مستقیم بهش نخوره، لبسوزشون بکنه. منم براشون وقت گذاشتم، جزو کباباییه که واقعا باید براش وقت بذارید تا بتونید یه نتیجه خوب بگیرید. دمتون گرم، دوستتون دارم و به خدای بزرگ میسپارمتون.